وقتی یه فیلم رو میبینیم و میگیم چه تصویر فوق‌العاده‌ای، واقعاً کی پشت اون تصویر ایستاده؟ کارگردان یا کس دیگه‌ای؟ واقعیت اینه که پشت هر قاب موندگار یه نفر هست که شاید اسمش رو کمتر شنیده باشیم و اون فیلم برداره. حالا سوال اول ما اینه: فیلم بردار دقیقاً کیه و چه کاری انجام میده؟ و توی این قسمت از عناصر سینمایی قراره به این پرسش پاسخ بدیم. پس تا انتهای ویدیو با سینمالوژی همراه باشید. خب قبل از هر چیز بریم سراغ تعریف و جایگاه فیلمبردار. فیلمبردار یا به اصطلاح حرفه‌ای تر مدیر فیلمبرداری چشم کارگردانه. اون کسیه که تصمیم میگیره ما جهان داستان رو چطور ببینیم. خیلی ها فکر میکنن فیلمبردار فقط دکمه رکورد رو میزنه، ولی در واقع اون مسئول کل زبان تصویری فیلمه. گستره وظایف فیلمبردار بسیار زیاده، ولی ما میتونیم اونها رو توی 5 عنوان تعریف کنیم. عنوان اول نورپردازیه. اینکه نور از کجا بیاد، چه شدتی داشته باشه و چه حسی رو به مخاطب منتقل کنه. عنوان دوم ترکیب بندی قابه. چه چیزی داخل تصویر قرار بگیره و چه چیزی باید از تصویر حذف بشه. سومی حرکت دوربینه که دوربین باید ثابت قرار بگیره یا روی دست حرکت کنه یا انواع حرکت‌های دیگر رو داشته باشه. چهارم انتخاب لنز. از لنز واید گرفته برای نشون دادن شکوه و عظمت یا وسعت در تصویر تا لنزهای تله برای نشون دادن صمیمیت، نزدیکی و قابهای بسته. و پنجم رنگ و فضاست که حال و هوای صحنه رو با رنگها و نورها میسازه. به طور مثال کارگردان میگه این صحنه باید غم‌انگیز باشه، ولی این فیلم برداره که تصمیم میگیره چطور این غم رو با نور کم، رنگ سرد یا قاب بسته نشون بده. این دقیقاً همون چیزیه که باعث میشه فیلم برداری از پایه‌های اصلی سینمای حرفه‌ای باشه. راستی شما تا حالا به نور پردازی دقت کردید؟ فکر میکنید نور چقدر میتونه روی حس شما از تصاویری که میبینید تأثیر بذاره؟ توی این بخش از ویدیو قراره بریم سراغ این مسئله. فیلمبرداری فقط ثبت تصویر نیست. فیلمبرداری خلق یه تجربه است. یه حرکت نرم دوربین میتونه حس رویا و آرامش بده. همونطور که یه قاب لرزون روی دست میتونه اضطراب ایجاد کنه. برای مثال توی فیلم The Revenant امانوئل لوبسکی با نور طبیعی و قابهای باز کاری کرد که سرمای خشن و سختی طبیعت رو با تمام وجود حس کنیم. یا توی دون گریگ فریزر با قابهای عظیم و نورپردازی سنگین شکوه و عظمت سیاره اراکیس رو زنده کرد. اگه تا حالا براتون پیش اومده که فیلمی رو فقط به خاطر تصویرش و قابهاش دوست داشته باشید، حتما اسمش رو این زیر کامنت کنید که راجبش با هم صحبت کنیم. برای اینکه بدونیم فیلم برداری حرفه‌ای یعنی چی، باید اسم 3 نفر رو به خاطر بسپاریم. اولی راجر دیکنز، استاد نور و رنگ که با بلید رانر بالاخره اسکار گرفت. دومی امانوئل لوبسکیه، جادوگر نور طبیعی با شاهکارهایی مثل The Revenant و بردمن. و سومی گریگ فریزره، فیلمبردار نسل جدید که با دون نشون داد چطور میشه عظمت علمی تخیلی رو شاعرانه به تصویر کشید. حالا بیایید این چند نمونه شاخص رو با هم مرور کنیم. فیلم بلید رانر 2049. راجر دیکنز با نورهای نئونی و رنگهای متضاد توی این فیلم آینده‌ای زنده و خیره کننده برامون میسازه. یا توی دون گریگ فریزر جهان علمی تخیلی رو طوری قاب بندی میکنه که هم شاعرانه باشه
و هم پرعظمت و The Revenant که لوبسکی با استفاده از نور طبیعی یکی از نفسگیرترین تجربه های تصویری تاریخ رو خلق میکنه. اینا نمونه هایی هن که حتی اگر داستانشون رو هم فراموش کنیم، قابها و تصاویرشون برای همیشه توی ذهنمون باقی میمونه. شما چی فکر میکنید؟ برای موندگار شدن یک فیلم تصویر مهمه یا داستان؟ در واقع راز موندگاری فقط توی تکنیک نیست. دوربین‌های گرون یا نورپردازی‌های شیک و عجیب غریب هم به تنهایی کافی نیستن. فیلمبرداری وقتی موندگار میشه که به بخشی از روایت داستان تبدیل بشه. وقتی فیلمبردار و کارگردان با هم فکر باشن، ما داستان رو نه فقط میبینیم بلکه اون رو تجربه میکنیم. البته نمونه‌های خیلی زیادی از فیلم‌های با فیلمبرداری فوق‌العاده وجود داره، ولی برای اینکه موضوع بهتر جا بیفته و تصاویر خیلی آشفته و شلوغ نشن، من فقط چند نمونه شاخص رو انتخاب کردم. شما هم میتونید فیلم‌های مورد علاقتون رو توی کامنت‌ها معرفی کنید و بگید که کدوم فیلم رو فقط به خاطر فیلم برداری خیره کنندش به یاد میارید، چون میدونم جوابهاتون خیلی میتونه جذاب باشه. حالا نوبت شماست. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید و اگر هنوز کانال سینمولوژی رو سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و به دوستانتون که علاقه به این موضوعات دارن این کانال رو معرفی کنید. ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. من احمد هستم و اینجا سینمولوژیه.